بفرمایید قربان. به من نگو قربان. برای من قربانی. بفرمایید بشین. بریم. حاضری؟ سلام. بودو دیگه گشنمونه. بودو خیلی گشنه‌ای. وای. خب بیا. بفهم. اینو بخور. بیا بگی. بخور. شب غذای حسابی میخوریم. باشه. بپرس کجا میخوریم؟ خونه میخوریم دیگه. نه خیرم. بیرون غذا میخوریم. برای چی بیرون؟ میدونی چقدر خرج کردی؟ خسیس نباش دیگه. خودم حلش میکنم. باشه. بیا. خیلی خوب. بیرون غذا میخوریم. میگم میدونی چی رو؟ ولش کن. اینو ببین. خیلی خوب. بیا زودی بگی بشین. به به. خب بیا عزیز. عجب غذای خوشمزه ای. واو. خوشمزه است نه؟ بشین عزیزم. بشین سر جات. بگو اینجا وایسه. چرا؟ اینجا چی داره؟ میخوام یه چیزی بهت نشون بدم. باشه ولی آخه آخه نیار دیگه. فقط باید ببینی. داداش اینجا وایسه. الان وای میسم. یه لحظه بیا. بوده بیا دیگه. داداش یه 2 دقیقه وایسی ممنونت میشه. زود باش. این چیه دیگه؟ این همون گردمنده است. حالا چند هست؟ قیمتشو نپرسیدم. با انوشه اومدم دیدمش. خوشگله نه؟ آره خیلی. 38,000 تا جمع کردم. یه روز بالاخره میخرمش. تا موقع که فروختنش محوش. خب بفروشنش. یکی شبیه اینو میخریم. ولی خیلی قشنگه. جدی؟ زود باش بریم وگرنه باز ازمون بدو پول بدو بدو. میگیره. بدو. بدو برو سوار شو. سوار شو. زود باش.